کمک‌های تسلیحاتی، اطلاعاتی، مالی از طرف امریکایی‌ها به رژیم صهیونیستی، اونها رو برای قتل و کشتار و اقدامات بیرحمانه نسبت به مردم فلسطین داره تشویق میکنه و اونچه که امریکایی‌ها این روزها ادعا میکنن که ما به دنبال این هستیم که کمک کنیم به غزه یا آتش بس رو انجام بدیم، این یک ادعای کاملا دروغه، با عملشون هیچ سازگاری نداره. اونچه ما میبینیم از امریکایی‌ها اون است که الدول والحكومات العربية والإسلامية يجب أن تعمل كل جهدها لفرض وقف العدوان على غزة بالحد الأدنى. ما بدكم تشتغلوا للهدف الثاني، دينكم، إنسانيتكم، أخلاقكم، ضمائركم تفرض عليكم أن تعملوا من أجل الهدف الأول وهو وقف العدوان. لا يكفي التنديد وبيانات الاستنكار والشجب. اقطعوا العلاقات، اسحبوا السفراء. لا يكفي أن نخطب.